با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. خب همینجوری که مستحضر هستید این برنامه مصادف میشه با ایام زیبای کریسمس که ضمن تبریک سال نو میلادی به همه هموطنان مسیحی و غیر مسیحی ایامی سرشار از سلامتی و شادی را به همراه داشته باشه و کشور عزیزمان هم به پیروزی برسه و مردم عزیزمان از این همه رنج و درد آزاد بشن. خب در این برنامه برای شما در رابطه با یک مقاله در رابطه با درد مزمن میخوام حرف بزنم از یه مجله به اسم این تاچ. این مجله‌ای که انجمن فیزیوتراپی منتها برای مطب‌های خصوصی فیزیوتراپیست‌های بریتانیا اینو منتشر میکنه هر 3 ماه بار. مقالات خیلی خوبی داره و مطالب خیلی مهمی که به دست فیزیوتراپیست‌های اینجا میرسه. خب این مقاله‌ای که در رابطه با این کرونیک پین براتون انتخاب کردم اینه، اینجا میتونید ببینید. میگه The missing pieces of the pain puzzle, a personal account about discovering the mind-body approach to resolving chronic pain and restoring well-being. یک در واقع تئوری تو مسائل درمان هست به اسم مایند بادی اپروچ که این مقاله در رابطه با این براتون مطالب خیلی خوبی را ازش به طور خلاصه میگم که ببینیم داستان از چه قراره. این مقاله توسط خانم ایرالی آندرزوسکا اگه اسمش رو درست بگم نوشته شده که خودشون یک فیزیوتراپیستی هستن که حدود 30 سال سابقه کار دارن و چندین ساله که از این اپروچ مایند بادی در واقع درمان ذهن و فیزیک با همدیگه استفاده میکنن که یک اینستیتوتی هم هست که میتونید برید دوره‌شو ببینید. حدود 50 ساعت دوره دارن برای عزیزانی که علاقمند هستن. لینکشو اینجا میذارم میتونید ببینید. خب این خانم که حدود 30 سال پیش فارغ التحصیل شدن میگن در زمانی که ما درس فیزیوتراپی را میخوندیم پروگرام فیزیوتراپی بر مبنای نظریه دکارت، میدونیم که رنه دکارت یک فیلسوف خیلی بزرگی بود که در قرن 17 میلادی زندگی میکرد و ایشون باور داشت که ذهن از بدن جدا هست و فعالیت های اینا به هم ربطی نداره که بعداً عکس این ثابت شد. میگن در اون زمان پروگرام درسی ما برای این مبنا بود، ولی بعداً که اومدم وارد محیط کار شدم دیدم یه سری بیمارا هستن به عنوان مثال با کمردرد میاد و شما هر چقدر درمان برای درد کمر این بیمار استفاده میکنی جوابی نمیگیری. این موضوعیه که برای 10 بیماری در بدن میتونیم بهش اشاره بکنیم، از کمردردهای مزمن گرفته تا میگرن‌های مزمن، سردردهای مزمن، یا کسایی که آرتروز زانو دارن، آرتروز ران دارن، یا 10 بیماری دیگه که لیستشو همه اینجا گفته که این بیماری ها در واقع به اون درمان های معمولی فیزیوتراپی که ایشون خیلی خوب توضیح میدن در ابتدا اشاره میکنن که یک بایومدیکال اپروچ یا در واقع سیستم حرکت بدن و مهندسی بدن هست که اشاره میکنن که در سالهای اخیر علاوه بر این که تأثیرات زیادی از مسائل سایکولوژی در رابطه با درمان گرفته شده، ولی هنوز هم نتونستیم برای خیلی از بیماران راه حل درمانی داشته باشیم. همچنین اشاره میکنم به یک همکار استئوپاتی به اسم ایال لدرمن در 2011. ایشون متوجه شدن که تغییرات فرم بدن یا همون پاستورال ابنورمالیتی و تأثیر کردن آن و همچنین پاتومکانیزم کمردرد اینها نتونستن سیمتوم های بیمار رو بهبود ببخشن. یعنی در واقع تغییرات فرم بدن که پاستچر میگیم خیلی وقتا باعث یه سری بیماری ها هست هم
باز برای این کرونیک پین تأثیری نداشته. مقاله دیگه‌ای که باز 2808 کارمند و مورد مطالعه دیدن که حتی تغییرات ارگونومیک و مرتب کردن مسائل کار و میز و تلفن و کامپیوتر اینها هم نتونسته باز تأثیرات بسزایی برای این بیمارانی که درد مزمن دارن داشته باشه. در ادامه ایشون اشاره میکنن که دردهای فیزیکی که معمولاً به خاطر یه سری مسائل سایکولوژی مثل استرس و غیره به وجود میان، مثل مسائل مالی وقتی که دانشجویان شرایط امتحانی سخت دارن، یا حتی مسائل اجتماعی، اینها میتونن به این دردهای مزمن کمک بکنن که در یه مقاله دیگه باز ثابت شده که 85% بیمارانی که درد مزمن دارن نشون داده شده که هیچ آسیب استراکچوال یا بافت‌های بدنی درشون دیده نشده. و یا در یه مقاله دیگه نشون داده شده که 40% از مراجعین به هلسکر پروفشنال ها و دکترها و غیره، اینها هم باز متوجه شدن که هیچ مشکل جسمی نداشتن. پس ببینید آمار بیمارانی که از درد مزمن رنج میبرن و هیچ مشکل جسمی و یا بافت آسیب دیده ندارن، از نظر تحقیقات هم نشون داده که خیلی بالاست. و به مقالات خیلی زیادی اشاره میکنن و مسائل خیلی زیادی را خانم ایراله بررسی میکنن که اگه من بخوام همه این مقاله رو که حدود 10 صفحه است بخونم براتون خیلی زیاد میشه و برنامه وقتش نمیرسه. فقط یک ریویوی میکنم براتون که متوجه بشیم داستان از چه قراره. در یه جای دیگه گفتن وقتی که از بیماران MRI اسکن میگیریم و مسائلی مثل بالجینگ دیسک یا دیجنریت شدن دیسک رو مورد بررسی قرار میدن، نشون داده شده که به این بیماران هم ما بایستی توصیه بکنیم که همونجوری که در برنامه قبلی هم بارها گفتم، گرفتن MRI و این که یک در واقع تغییرات یا آسیب‌هایی در دیسک شما هست دلیل بر درد شما حتما نیست. اینه که مسائل خیلی از نظر درد کرونیک پیچیده است و تحقیقات خیلی زیادی ثابت کردن که درد مزمن فقط به خاطر آسیب در واقع فیزیکی نمیتونه باشه. در قسمت دیگه میگن که chronic pain is a fear problem that chronically activates the sympathetic nerve system، سیستم عصبی خودکار و غیر خودکار یا autonomous nervous system که شامل سیمپاتیک و پاراسیمپاتیک هست و شنیدید. این قسمت سینه به پایین تا وسط های پایین کمر یه سری اعصابی در اونجا هستن در نخاع ما که مسئول اعصاب سیمپاتیک و پاراسیمپاتیک هستن. حالا به طور خلاصه این سیمپاتیک و پاراسیمپاتیک که در اینجا به خوبی توضیح داده، من خلاصه‌شو براتون میگم که ببینیم چیه. ببینید همتون حتما دیدین وقتی که یه کار سنگینی بایستی قرار انجام بدین، وسیله سنگینی بلند بکنید یا یهو از پله ها میدوین بالا و پایین، یا اتوبوس رو از دست دادین، یا یک حیوانی به شما حمله میکنه، بر فرض سگی پارس میکنه، یا در جنگلی جای گیر کرده باشیم ماری ببینید یا شیری اگه باشه هنوز در ایران ما به شما حمله بکنه، یهو بدن آدم دارای قدرت خیلی زیادی میشه که میگن fight and flight، یعنی بدن وارد یک مرحله میشه به خاطر اینکه سلامتی ما حفظ بشه. از یه طرف این اعصاب سمپاتیک فعال میشن، باعث افزایش ضربان قلب میشن، فشار خون میره بالا. از یه طرف بافت های شش را ریلکس میکنن که اکسیژن زیادی را بتونه دریافت بکنه. از یه طرف خون زیادی به مایچه های پاها و غیره میرسونه که قدرت زیادی داشته باشن، و از یه طرف دیگه حتی
اندازه مردمک چشم و قرنیه و اینا رو تنظیم میکنه که بینایی ما حتی بهتر بشه که ما بتونیم یا فرار کنیم یا بجنگیم. fight or flight. خب در همچین شرایطی یه سری هورمونایی در مغز ما و بدن ما ترشح میشن که به اونها میتونیم به عنوان مثال به آدرنالین اشاره بکنیم و یا کورتیزول، که این هم یک سری غددی در مغز داریم که اول اون فعال میشه، بعد به هیپوتالاموس فرمان میده، بعد این هورمون‌های مختلفی ترشح میشن مثل آدرنالین و کورتیزون و غیره که این همه توسط اون سیستم عصبی خودکاره در واقع تمام بدن رو آماده میکنه تا فعالیتی انجام بده یا از خطری فرار بکنه. خب در همچین شرایطی این هورمون‌های آدرنالین و کورتیزول و غیره استرس بدن رو میبره بالا. فرض کنید شما حتما یک بار پیش اومده که با یکی دعوای خواستین بکنین بدن چقدر استرس میگیره، یا حتی یک مرور خاطرات قدیمی هم میتونه این حالت رو به بدن بده. بعد که بدن وارد این مرحله شد، بعد از مدتی که اون موضوع تموم شد، از خطر نجات پیدا کردین یا دعوا تموم شد یا استرستون کاهش پیدا کرد، یک مرحله دیگه ای تو بدن انجام میشه به اسم هوموستاسیس. خب در اینجا اون سیستم عصبی پاراسمپاتیک یا پاراسیمپاتیک فعال میشه، این هورمون آدرنالین و این کورتیزول اینا رو میبره پایین که بعد میره سیستم های مثل هضم غذا و دفع مدفوع و ادرار و اینا فعال میشه. پس سیستم سیمپاتیک ما رو فعال میکنه برای یک حرکت ناگهانی، سیستم پاراسمپاتیک اونو ضعیف میکنه. در واقع هوموستاسیس در وارد یک مرحله نرمال و ریلکسی میشیم. منتها وقتی که ما دچار استرس های متناوب بشیم، در شرایط مختلفی تحت تاثیر استرس قرار بگیریم، چی میشه؟ این سیستم یک در واقع تأثیراتی تو قسمت ضمیر ناخودآگاه ما سابکانشنس پارت میذاره که بدن در واقع یک نوع فریب میخوره. چون استرس ها پشت سر هم میان، بدن به اون قسمت منفی آداپت میشه و عادت میکنه و اون سیستم سمپاتیک بیشتر فعال میشه که بعداً خود این میشه منبع اصلی درد مزمن. خیلی نکته جالبیه اینجا. پس کسانی که به طور مداوم تحت استرس قرار میگیرن یا در طی کار، در طی درس، در زمان فعالیت‌های مختلف، اینها ریسک بالایی دارن که درد مزمن بگیرن. چرا؟ چون حالا من دیگه بخوام از اون مقاله یکی یکی بخونم نمیشه. من اینا رو 2-3 دفعه خوندم براتون، میبینه خطم کشیدم برای اینکه اگه پاورپوینت باشه خب آدم راحت پرزنت میکنه، ولی من چون میخوام خود مقاله براتون بگم در اینجا نمیشه از رو پاورپوینت بگم، به این مدل براتون خلاصه‌شو میگم. وقتی که این هورمون‌ها کورتیزول و آدرنالین و سیستم سمپاتیک بیشتر کار میکنه، بعداً بدن در واقع آمادگی گرفتن التهاب و اینا رو هم بیشتر میشه درش. و جالبه که برفرض در یک جایی آقای پروفسور پیتر سولویان که یکی از کسانی هستن در رشته فیزیوتراپی مقالات خیلی زیادی، ایشون میگن که وقتی که ما به خاطر ترس و اعتقادات اشتباه بخوایم با این مسئله کرونیک پین برخورد بکنیم، باعث میشه که محدودیت هایی در بدن و سیستم ما با وجود بیاد که خود این باز تشدید میکنه اون مشکل رو. از طرف دیگه اینجا اشاره میشه که پین و نوروساینس که قسمت در واقع همون ذهن ما هست، در یک سالهای اخیر وارد یک در واقع رولونشایز شده، استانداردهای خیلی زیادی درش پیدا شده، مطالعات خیلی زیادی انجام شده و به طور مثال به این موضوع اشاره میکنن که درد فقط
نشانه آسیب بافت نیست. ببینید معمولا بین مردم اینجوری رایجه که درد فقط نشانه ضربه زدن یا بریدن یا آسیب دیدن مینیسک و کمر و غیره است، ولی نشون داده شده که درد منابع دیگه هم داره که به همون سیستمی که اشاره کردم برمیگرده. و همچنین هرچند درد یک نوع آلارم هست، یک نوع سیگنالی به ما میده که یک آسیبی هست، ولی همیشه منبع فیزیکی نداره. یک مدل دیگه هست تو روش‌های درمانی، بایوسایکوسوشیال مدل هست که در اینجا هم باز اشاره میکنه که مسائل سایکولوژی و یا کوگنیتیو بیهیویر تراپی اینها هم با اینکه خیلی مؤثرن ولی باز به تنهایی نمیتونن بعضی از دردها را خوب بکنن. برای چی؟ برای اینکه باز برمیگرده به اون موضوع بادی مایندز اپروچ، در واقع مشکلاتی که هم تو ذهن هستن هم تو فیزیک ما. و در ادامه به یه موضوع دیگه اشاره میکنه، پارادایم شیفت این understanding chronic pain. در واقع ما یه پارادایم شیفت، تغییرات پارادایمی نیاز داریم، مخصوصا برای هلث کیر پروفشنال ها و فیزیوتراپیست ها اشاره میکنه که بتونیم این شواهد علمی جدید و طوری برای بیمارامون ارائه بدیم و انجام بدیم که بتونیم از قسمت درمان فیزیکی فقط برسیم به درمان ذهن و فیزیک که بتونیم درد کرونیک رو درمان بکنیم. در یک مقاله 151 بیمار با کمردرد مزمن رو مورد مطالعه قرار دادن و یک تحقیقات رندومایزد کنترل ترایل بود که نشون داد که 50 نفری که مورد تحقیق قرار گرفتن در طی 8 هفته 66% اونا با این اپروچ مایند بادی مورد بهبودی قرار گرفتن. حالا در قسمت بعدی اشاره میکنه که ریشه اصلی کرونیک پین در چیه، که به اینجا باز توضیحاتی که در رابطه با مایند بادی اپروچ یا در واقع مدیریت ذهن و فیزیک هست توضیح میده و اینجا هم میگه که استرس یک در واقع عکس‌العمل ما نسبت به مسائل محیطمون هست که اگه اینها به طور مداوم مورد استرس قرار بگیریم و عکس‌العمل نشون بده بدن ما، وارد یک چرخه منفی میشه که میتونه ما را دچار کرونیک پین یا درد مزمن بکنه. در ادامه باز اشاره میکنیم خود استرس چیه. میگه استرس هم یک در واقع عکس‌العمل ما نسبت به همون مسائل بیرونه. حالا اینا میتونن مسائل روحی روانی باشن، مسائل نمیدونم کاری باشن، مسائل ناراحتی های خانوادگی باشن. همچنین ماسل تنشن زیاد میشه وقتی که مرتب کورتیزول و آدرنال ترشح بشن. مایچه های ما چون با این هورمونا تحریک میشن، ولی وقتی که زیاد ترشح میشن تریگر پوینت های مایچه ها در واقع فعالیت زیادی پیدا میکنن و باعث میشن که مشکل پیدا بکنه. اینجا یک چارت خیلی خوبی هست که اینجا بهتون نشون میدم، اگه بتونیم ببینیم اینو تو دوربین. ببینید این قسمت اول و دوم دو تا قسمت داره، هر دو تاشون استرس به بدن وارد میشه، ولی در قسمت چپ که معمولیه در مرحله بعد بدن ما کپاسیتی در واقع اندازه درست روبرو شدن با این استرس رو داره، در واقع موقعیت آماده شدن برای مقابله با این استرس رو داریم، ولی در قسمت بعدی اینو نداریم این آمادگی را. بعد در قسمت بعد در جهت عکس عمل نسبت به اون استرس بدن یک آداپته میشه رسپانسش، عکس عملش، ولی در اونجا مال آداپتیو به وجود میاد چون زیاد به بدن استرس وارد شده و بدن ما در واقع وارد کوفتگی شده، نمیتونه با اون جواب بده. که بعد در قسمت اصلی باز میگه nervous system feel safe to have emotional reaction. در حالت عادی
بدن رسپانس نشون میده، میفهمه که شرایط عادی هست، ولی در قسمت بعدی باز فیل میشه، انجام نمیتونه بده و در نهایت در حالت عادی وارد پین فری پریود میشیم. وقتی استرس ها کاهش پیدا کرده میشه طبق نرمال باشه، ولی در اون قسمت میتونه دردهای فیزیکی برای ما ایجاد بکنه. خیلی مقاله خوبی، واقعا من دوست داشتم همه اینو برایشون بخونم، ولی خب اولا انگلیسی، دومش هم نمیشه همه رو بخونیم، در این برنامه جا نمیشه. در ادامه به سورس های استرس، در واقع منابعی که استرس ها هستن اشاره میکنه. یکی repressed emotion. ببینین ریپرس کردن یعنی سرکوب کردن. برفرض اگه یک بچه، یک کارمند در محیط کار یک شرایطی باشه که کارفرما یا پدر مادر یا بزرگتری همیشه بزنه تو سر آدم، نه تو حق نداری این کار بکنی، چرا اینو اینجا گذاشتی، چرا این کار کردی، اینا یعنی سرکوب کردن ایده ها و عقاید افراد و این باعث ایجاد استرس دائم میشه. حتی با مقالاتی که تحقیقات کردن نشون داده، حتی MRI نشون داده که وقتی این شرایط رو پیش میاد و برطرف میکنی، برای این بیماران تو مغزشون هم تغییرات زیادی دیده شده. مسئله بعدی که باعث ایجاد استرس میشه چایلدهود استرس هست که بچه‌هایی که در زمان بچگی پدر مادر خیلی بهشون گیر میدن، کتک میزنن، مورد آزار و اذیت قرار میگیرن، یا باعثی بچه حتما یک کاری بکنه که پدر مادر بگه آفرین نمره خوب گرفتی، همیشه انتظار تشویق داشته باشه. هر مسئله‌ای که نرمال نباشه در بچه، در ذهن بچه بزرگ میشه، میمونه و در شرایط سنهای بالا میتونه بچه رو آماده اون استرس بکنه، وارد مراحل کرونیک پین بشه. موضوع بعدی سلف ایندیوست استرس هست که بعضی آدما میخوان همه چی رو مرتب باشه. برفرض این 1 ثانیه این ور باشه یا 1 سانتیمتر این ور، برای یکی مهمه خود کارش کجا باشه، کارش کجا باشه، همون پرفکشنیست بودن. یا اخلاقهای متفاوتی که مردم دارن، یه سریا خیلی سریع عصبانی میشن مرتب، یه سریا به همه چی گیر میدن، یه سریا اصلا طوری که نمیتونه با کسی برخورد اجتماعی داشته باشه، یا در شرایطی که برفرض در یک جمع‌هایی می‌بینی یکی دو نفر همیشه ساکتن. ده ها موضوع اخلاقی رو نام برده که خود اینها باعث میشن که وارد شرایط استرس باشیم. موضوع بعدی هم constant stimulation هست که کسانی هستن که در شرایط قرار میگیرن که این مسائل استرسی و این سیگنال هایی که به بدن وارد میشن مرتب در کار و زندگیشون هست و مرتب دچار استرس میشن که اینها هم باز میتونن کرونیک پین بگیرن. حالا ما اگه بخوایم میگه چجوری به بیمار اینو توضیح بدیم، اگه به شما به بیماری بگیم که بله شما استرس داری، شما مشکل روانی داری، خیلی سریع بهش بر میخوره. میگه که خیلی از بیماران حتی دوست ندارن اگه با اینکه میدونن استرس دارن اینو به تراپیستشون بگن، یا خیلیا مسائل دپرشن و غیره دارن ولی از بیمار، از تراپیستشون اینو مخفی میکنن و نحوه بیان این به بیمارم باز خودش خیلی حائز اهمیته. در یه سری شرایطی که خیلی حاد توضیح میده که ما باید اینو به همکاران سایکولوژیست معرفی بکنیم، ولی در خیلی از شرایط میبینیم که خب منبع اون درد کرونیک برفرض یک کمردردی بوده که 3 سال پیش شروع شده یا آرتروزی که این فرد داره، ما اینا رو بایستی به طور غیر مستقیم و با روش هایی که طی این مطالعات و دوره ها به دست میاریم به بیمار بتونیم توضیح بدیم که بیمار ناراحت نشه، دلخور نشه، چرا که یک مسئله خیلی راحتی نیست. نحوه گفتن یا چه سوالاتی از بیمار بپرسیم که بیمار رو بتونیم به این مسیر هدایت بکنیم، برفرض به طور غیر مستقیم و مقدمات خوبی که نیاز به آموزش داره. واقعا همکاران فیزیوتراپیست باید بتونن طوری برخورد بکنن که ضمن اعتماد، جلب اعتماد بیمار، بتونن این مسائل رو در طی ارزیابیشون یا جلسات بعدی به دست بیارن. من شخصا تجربات خیلی زیادی با این بیماران داشتم
بوده 10 بار که بیمار اومده، من فقط نشستم نیم ساعت 1 ساعت باشون صحبت کردم و اون موقع دیدیم که چقدر کمک کرده باشون. در ادامه هم یک کنکلوژنی داره که میگه برای اینکه ما بتونیم این مشکل بیماران رو حل کنیم بایستی به مسائل اجتماعی، مسائل روحی روانی اونا، مسائل خانوادگی و تمام این موضوعات رو مد نظر قرار بگیریم، منابع استرس رو پیدا بکنیم و با روش‌های خیلی خوب بتونیم بیمار متقاعد کنیم که این دردش با روش مدیریت مشکلات ذهنی و فیزیکی بهتر حل میشه و وظیفه خیلی سنگینی همکاران فیزیوتراپیست در این مورد دارن. به هر حال امیدوارم که این مطالب مورد استفاده شما قرار بگیره. اگه احیانا دچار همچین شرایطی یا مشکلاتی هستین، اینا رو به طور راحت با تراپیست خودتون مطرح بکنید. اگه نتونن کمکتون بکنن حتما به جای دیگه ارجاعتون میکنن، چرا که باعثی همه شماها بتونید خوب بشید و وظیفه ما فیزیوتراپیست‌ها هم اینه که به شما کمک کنیم تا خوب بشید. خب در اینجا با ضمن تبریک مجدد سال نو میلادی به شما عزیزان، امیدوارم که این ایام کریسمس و تعطیلات هر جا هستین بهتون خوش بگذره و با آرزوی روزی که ایام کریسمس در کشور ما هم برای هموطنان که اعتقاد دارن به خوبی جشن و گرفته بشه و بتونن لذت دوچندانی همه مردم ما ببرن. تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.